يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم وأهلك أعداهم أجمعين. بحث بوغتي قرآن شریفی ترجمه بوهب سوره مبارکه بقره آیه نمبر 29 ضربتر سنبول شروع. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون. خداوند متعال يقول كسل مولد فكنت الذكر بوس يعني كويس بني إسرائيل بونيس إيتو بارغوس ذكر بارغوس دي قضايا بكي زمانه كي أخذنا خداوند عالمي فيقوس لن ستبا ميثاق بني إسرائيل قوم بني إسرائيل كنا أحد وعدا لن ستبا حضرت موسى بن عمران فيقوي كتاب بو توراة إنجيل يانوك توراة يانوك دي ميثاق يوت با ذکر سونسه یوت پا چیز ره چیز کچی کا کوئی کنا وعده و احد لینے یوت پا ره ندی کا خدای ذات فیقپوز قرآن نتاسی. وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ چنتس عبادت میبا مگر خدای ذات بله میتبا یعنی عبادت و مخصوص خدای ذات بله با و دون ین میثاق بو ین چیوت پین و بالوالدین احسانا کنتس کنتی نسبی والدین کلا نورو با یغمو با و والدين ظاهري معنا بده نسبي رانسوسي اتعامل لنوروبا البتة روايات يوت أنا وعلي أبوا هذه الأمة لهذا پیغمبر آل کنن ندسه برخور پوان يخمو با روايات دي بارين يوت وذي القربى ودون كنتس ليغمو با كنتيخ نندومبون لا كنتانا تعلق يود كنتي أغوام عشيرة اندون نسبة لكنتس إحسان وحيخمو با ديوكوين أحد بيانو يود بين رسول أغرامي فيقوز كسلموس قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى أهل بيت رسول دون ندسیان سلوک یخمو چارگوز روایات یاندو لشاره سونسیود والیتاما دون کنتز احسان با توته سغا دفرون که کوی عمر بود سونسیود تابیار بخند بکنی اتو سونسه نسوی که گود چانا دو لزره دیاتیم اودون لکنتز احسان بسل تابیار با دو بنی اسرائیل پی كان لنس بي وعداتك إنسو والمساكين مساكين يعني كنتان بني إسرائيل بوني درميان يعني بعض وضعية مالي حسابك فقر يود فقر نبلا ندوني ذريعه کا كون حركات با مين منن ونیا سکون سونسيود خمدون لا امداد بسه احسان بسه تا پس بنی اسرائیل پی میثاق بو چیز کچی که مشتملیت پین سکده
توحید فقط خدای ذات بل عبادت با، والدین لا احسان با، ذل قربا احسان با، یتیم سغ نور تعلق با، و مساکین فقراء سقی کن مشکلات نفقر ذریعه کا حرکت با منین من نمونیانو سکون لوسیوتان اودون لکنتز احسان و امداد با دونی کا احد لنیوت پینسوک و دون یان چیچیک دستور اخلاقی چیچینسوک و قولو للناس حسنا کنتز مطلقا گا بشر چگنا گا انسان چگنا برخور بنن لا ادب نه اخلاقی کا سپرتا چا ادب نه اخلاقی کا کونه دسه رفتار بچا ولو کان فکر یم مچیک نسان دیو بنی اسرائیل پی احد ننگوس بیان یود کنینسو و دونیان و اقیم الصلاة شریعت ننگوس بیانو خداوند متعالیس عباد سغی کا واجب بسیود صلات دی صلات بخنت ضایع مغا زنده جبا اقامه صلات با اوقات نگفیق بوادا با دیون کنی احدی ننگوز بیان دیون مجتمع و آتو الزکاة دونا کنتان سرمایه دار سغیز کنتی اموالو نکا و یا ابدانی کا فقخان دی زکاتو نن خداوند عالمی لمیانوک ادا بستان ما دی احتون میثاق لنس بنی اسرائیل بکنا در شروع بید آیا کندی وعده کا دولا خداز کا سلمولت ثم تولیتم کنتز دی وعده بگامت شخص بین تولیتم دی احدونی کنا کلا کنتان لو رگیب لو خالصانه خدا لمخچوز بلکی ده بلنگ پلچورس خالصانه والدین احسان مباز ذل قربا ملتز یتیم مساکین دیون گام چی کوری که کندان مدول بعد اخلاقی سون مین رفتار ممکن تر سوپو باز تولیتو الا قلیلا منکم الا باسیز قلیل چیک زالوس دیگه عمل بکن رده فره زالوس و حال اینکه و انتم معرضون کنتان گامز اعراض وردون زخسبین متعلق به حذف ده یعنی و انتم معرضون عن ذلك دي كذا بدي احد كان غامي كان كنتز ردون زوسه كنتان به وفایی بس کنین دیو بنی اسرائیل پی کارکردگی بو به حسب ظاهر ترجمه دیو ذکر سوندیانو وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ لَا تَسْفِكُونَ دِمَاءَكُمْ وَلَا تُخْرِجُونَ أَنفُسَكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ ثُمَّ أَقْرَرْتُمْ وَأَنْتُمْ تَشْهَدُونَ وَإِذْ يعني چی کنتز ایتو باز وذکرو یعنی کنتان بنی اسرائیل پونیز ایتو باز کنتی آبا و اجدادو نکنا چونکی کن آبا و اجدادو نکنتان حکم یا چی گیود من کافه خطابی که گاما شمول سجا بس خطاب چی گیان کنده زمان پیغمبر یعنی کن موجود و کنون هم زمان حضرت موسی زمان یعنی کن آبا اجداد سغزی زو عمل چی بسیتان کن کنتی گاما حکم یا چی گیود بنا میثاقکم زره زمیر خطابی که ظاهرا نوسه سانا وذکرو کنت ذکر بارگوز زمانی که اخذنا غزات الهیز میثاقکم کنتی کنه یم وعده چی دیولنس بین کنتی کنه میثاق لینیوت بین وعده لینیوت بین چی زره لا تسفکون دماءکم کنتان سوسی درمیانیان سو نسوی بارن تغر بسه جنگ بسه سوسی کشق کن مفاشک کنتان گامی خون بو محفوظ بلوز برگوشید منظره سوسی کشق بلوک محلوک شک زیسبین و دونا ولا تخرجون انفسکم کنتان قدرت یا کنونیز کنتان سوسو یولی مجاق پا پیان جوکسه پینسه ماتان شک زیسبین من دیارکم کنتین نیانونا پینسه کن پینسه ماتون زیسبین دی احدون گامی که ثم اقرارتم کنت قبول بسه یا اچاز دیو بید زره اقرار و قبول بس بین بس بلا جوک بکا و انتم تشهدون کنتان شاهد و گواهیو تنجو قبول بس دوکسا باز هم دیانوگان دی احد پیکن کنتز و فاما باز یعنی چی لا تسفیقون دماءکم دکن کنتان مدوس ولا تخرجون انفسکم من دیارکم زسمین دکن کنتان مدوس مدوک پا چی باز
يعني بعدين إشارة بدي ثم أنتم هؤلاء دي أحد بلنا إقرار بس بالجبنا كنتان ديانا ميتونيس ديا بني إسرائيل ببعثيس چی بس كنتك شاق مالوك شيك زربنا أحد بچاق تقتلون أنفسكم كنتان سونسو كنت سادس كنده إشارة سونده سادس كنتان سوسو سادس كوينز وتخرجون فريقا منكم من ديارهم وكنتز كنتان سوسو فريق تيجزيان فريق تيج نعيان نغماتوك شوكسبا نعا يولا مادوك شوكبا يوليان نغنا بين ستانسخانين بين ستانسانا تظاهرون عليهم زربنا كنتان شارتي بين ستانسانا ابي جارا يولا ماتوك شوكبا بين ستانسي شوبالبيستة چاكانونيكا دوني بار علي ای ظالمونی کنتز مددم بس بین پینستان کانونی دوم بیل اثم والعدوان کنتام معصیت گناه این من گناه یک کنتز مدد بس این چیه یولیان می پینستان مدد رو گناه این من کما اینکه روایات اشاره شد پیغمبر فیقود کسال مزلو کی دی و تخرجون فریقا منکم بودیو اشاره این عثمانیز جناب ابازر فیقود پینستانس و عثمان از پین ستانمنا ده عثمان اللاس بگرران کچیگیز روز بس و جناب ابازر فیقو مجلس هزار بستیز گایول پوکنار سیس بسوره زربان عثمان مجلس ابازر ازست مکه مدینه دنیا ندوکس عبادت بوسمت گایول پوکنار سخت سوره زربانه نا ربازه زربیول پو که دنوگ نا اسلام بتستان لزندگی بس بین دیول پوچوش سوپی ناتور با میزرما دی بدبخت عثمانیست دی مؤمن بجناب ابازر فیقو که ابازر فیقو باریان زان تو پیغمبر سفاری جود دیا سوپوت سر زربیل پر ربازیان حضرت کین ستانس کنین لحاظا و تخرجون فریقا منکم یعنی گرچی ظاهر آیه بنی اسرائیل پی درمیان کوین جریان سر اما داره نتی زمان یانوگان دی آیه پیانو مصداق نتجنسو مثل عثمان از ابازر فیقو رابازی ده میدان پیان کین ستان رو عثمان لاس بکا کوی ادرافیونیس تظاهر بس تظاهر یعنی رغز بس بر علیه جناب ابازر سپرازره یا حق بس که علی چوب چته دوکسه حضرت فیقو ده کنا یول فانس دیار فانس رابازی طرف لا کین ستانس آیا پوزره دو تخرجون فریقا منکم کینتیان فریق چگیز ای فریق مظلوم کو فین ستانز من دیارهم کوین نمونی آمدوک چوپا تظاهرون علیهم ده مظلوم نم مخد چوپا تانزنا او ده بیچاره مظلومونی بر علی کنتان سو نسوز روز بس ایثم گناهی که چونکی مؤمن نمیانه فین ستانزو معصیت این ده که ای بقچگیرن روز بس والعدوان عدوه یعنی ظلمن روز بس ظالم روز بس وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم وأگر نامسان كنتا خبر لبتو كنتا كونو أسير چيك يعني كنتي درمیان آنها مؤمنین و نباره آنها چیچی کفار اسیر بس کرسوک زیر خبر سرنا کنتز دا اسیر بو پوت کما تفادوهم فدیه و پنل چرچین چونکه اسیر دشمن لغنا پوت کما یود پولا اواز لچر بیمال پولا چرچین فدیه تفادوهم دول چرچین چرنا و هو محرم عليكم إخراجهم وحال إنك كندك حرام إن من يسارا كنديون هم يعني حرام إن من كندك دي بعض مؤمنون فين ستاما يعني چیز آية شريفة پوز دي مقدمة سازي بوبت شريعة موسى ينديوت وسارا ساغا فدية تنصفو تكيونزز دي حكم چيك مؤمنين يولي يعني فين سماتونزز دي حكم چيك حكم زمسون حکم گیز اما کنته چی باز حکم چیک بو نافع کنه عمل باز هدیت انس اسیرون کونس امامینون فین باتون زرخانی حکم پیکا کنتان مخالف چانه دکا نیسبا باز فین ستان چانه تورات حکم میپت بولکریز پت بولا مکریز لحاظا اوده
ده کلام پودی اونو حضرت خدای ذات بس خبر تمت و هو محرم و دی کو پین ستان چسبو كنت حرام إن من إخراجهم مؤمن في إنستانس يوليونا دو كنتستانس عثمانيس جناب أبازار رابازي ترى لفين ستانس مجلس أبازاريس كوري كان إقرار نزوا عثمان نا أسيسونس كافيرت كنا تيبوك بكيزر منا نا فوتك يونو فيديا تانسيز آيا بسانزر دزين فيديا تان فوتك يونجين أما ديل تي بولو كونتس يولا ما جافا فين سيانتانجين أفتؤمنون ظاهری خطاب بنی اسرائیل کو نظر آیا کھنتس ایمان کیوں سا چیکا ببعض الكتاب تورات یعنی به حکم پھیچگی کا یعنی وہ سارا سا مشرکین لغنا فدیہ تان سے فوت کیوں زده کا عمل بس ایمان کیوں چا و تکفرون ببعض ای فبیکا کی مؤمن یولی ان فین سے ماتون زر کان بیکا ایمان ما کیوں ما کھندان نمازون بنا فین سے تاچا عثمان کا اشکال بس کوئی د ظلم کا ماران منا اوازار زوسبو فین سے تاچا أفتؤمنون ببعض الكتاب كنتز كتاب يوم بحكم بعشيكا إيمان كون سينا إبعث بفان سينا آية ديو لمؤمن زربتا مؤمن دو لزرشين رانسوسي پیغمبر بگرتني تمام أحكامك عمل بكن تولا فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي أصلا زدلوك جمت غاسو جيز دي ترپو كتبانا مؤمن يوليان فين ستانا إلا أقوى خزي وزلات فورتين في الحياة الدنيا إيكا زلاتي بس فورتين زلاتي فورتين يهود بونيكا حكم تشيك ديونز غاتي إسلامي الدين كانوا كاتو أغار مالوغنا كونيكا جزية لنجا حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون جزية لنمنا كون ظاهري زندگي كون زلات سوم ودران ديك أمسات با ويوم القيامة قيامة كبرى لا أعمال الزلوق تعمل دجاق يردون إلى أشد العذاب بس هم كنتان يهود بون يردون كنتان رد بس كنتان زوخ كرچين غي طرف لسكرات كرچين خدا يده لگن شديد كخسبو عذاب إن كان لجهنم طرف لكنتان رد بس سكرات كرچين زوخ تانجين دي طرف لا وما الله بغافل عما تعملون اصلا خدا ذات بو غفلت مت كنتز بس كان دلس بيشي ديگنا كنتز دیگه مؤمن لچی اذیت بید پیغمبر کو لچی برخورد اذیت چی بید توراتی احکام کی پیغمبر آخر زمانی ایسومون علامتون چی بس کنتش چی بس کن بگم که خدا لا علم یاد و غفلت مت اولئک الذین اشتروا الحیاة الدنیا بالآخرة اولئک دمیسون کی خدای دی عهد بچخنون مؤمنون يول نستر كانون دين ديتو اسم الله بكانونيكا الذي اشتروا الحياة الدنيا دنيا يدي جخصومي دي زندگي ديو كونيز نيوسي كونز آخرت دي نعمتنا بهجنا دار كرامت بغامت تنسنا دي دنيا تو كونيز نيوسي كونز ودي نيوكاني دي طائفة بو فلا يخفف عنهم العذاب قيامت دي جاكوني كان عذابي ذره برابر کم بجمین بلکی کوئی عذاب کو پورا فاقچین ولا هم ينصرون ده قیامت جقیان کوان رخص اردرنا شفاعت گنترنا تو بگذرو اردرنا تو بگذرو تو کوان تو جمین کوان نصرت امچا دی عذاب یم گرفتار لا لوشین ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل خداوند ذات منان فیقپوز انبیاء سغیده سلسلوار پو دو بیان بید کسل مولد نا خدای ذات پوز آتینا موسى الكتابا موسى ابن عمران فیقبی کا کتاب نازل بسید پا تورات نازل بسید پا و موسى بعل چی بسید پا وقفینا من بعده بالرسول قفینا ماده قفا یعنی رگبنا شان کویر گمنه کو کویر گمنه شا قفینا یعنی پیغمبر چی گرگمنه چی گرگمنه چی ناس مسلسل کال تنسید با موسی گمنه مثلا زکریا و یحیی و فلان و فلسطین و الیاس و عیسی و دوز غیون سید با پیغمبر سلسله یود با عیسی یود با مثلا من بعده بالرسول رسول سیاق جمع ده رسول سخسویر گمنه سو سویر گمنه سو و ترى
علیهم انبیاءهم زیر نهج البلاغه نقطه متواتر سوی گب نسو پیغمبر سلسله یونست بعدی بشری طرف لا و آتینا عیسی ابن مریم البینات نا خدا نازل بس حبس شزده بس تنصت با جناب عیسی ابن مریم فقطی کا البینات چوزو بینات معجزه کن و کالاق چگا چی بید پا بیابی چی شکل که کیون سنا دولا حضرت عیسی فقط اذن خدای که دولا سرخ چوگید پا و احی الموتا بی اذن خدای که شکن سنگید پا خداوند عالمی فقط طرف نتایید و معجزی حسابی که عیساز کوین نمونه که ذخیره سگ خبر تنید پا خب بالاخره دی بیناتون عیسی ابن مریم شزده بس نه و ایدناهو از رقص شزده بس تأیید و رقص بس درم جناب ابن مریم عیسی ابن مریم فقبلا به روح القدوسی ذریعه که روح القدوس ظاهرا جبرائیلی لقب این روح القدوس یعنی جبرائیلی ذریعه که موسی ابن عمران لا رقص شزده سون جبرائیلی ذریعه که عیسی ابن مریم رقص شزده سون رقص بسید با مثلا افکلما جاءکم رسول بما لا تهوى انفسكم استكبرتم ففریقا کذبتم و فریقا تقتلون خدای ذات بوز چون عتاب بید خسیق بید دی بنی اسرائیل بی قوم الله دیو کینتی بایوت بالله شکینا او کلما جاءکم رسول ایا dia tarpumasonga kinti ka nami sang پیغمبر چی کتویونا ده پیغمبر پوزکوری دین رسالت پیان کوره یونوک بما لا تهوا انفسکم kinti نفس بله میزم کنچیک نفس بله میل مت کنچیک هوا یهوا تهوا یعنی میل بما لا تمیلو انفسکم kinti نفس لمیزم کنچیک کوره شریعت یون مچیک و دو kinti نفس اماره نسازگار من دوک زیرن kinti چی بس استکبرتم کنتز تکبر باز ده پیغمبر پولا تکذیب باز ففریقا کذبتم پیغمبر کچی کنتز تکذیب بسیتانز مثل موسی عیسی تکذیب بسیتانز و فریقا تقتلون بعض پیغمبر کچی اصلا شهید بسیتانز زکریا پا یحیی پا من شهید بسیتانز چیه؟ چونکه کنی شریعت بیانو احکام که تو زگدو کنتی میل نفسانی نظامین متزوگ او یا لا تهوا انفسکم زده دی فریز خود از دی عمل پی که سخت مزمت بز خوان وقالو قلوبنا غلفون وقالو دی نصارا یهودو نیست کنی زرد یهود بونیست نتی پیغمبر زمانه کنونیست پیغمبر از دیو چی خواه هدایت نا معجزه نا کنتی کتابونی که احتجاج بانا کنیز لجوگا پیغمبر لجواب یا زرد پا چی زرد پا وقالوا دي يهود بونيزز قلوبنا غلفون نچيس نينكن كاورتان سيوت يارزس بده حقس برومن اميتنس بعد غلف غلاف يعني عنده مثلا قاي كتاب سغانو لا مثلا يطاف الاغلاب زربانچي درين اغلاف طواف بنا سهيمين اغلافز اغلافی دی زوگا دوم سیون سیود ده زوگا غولو فزوگا دوم زیوتان دیو باطلین لا یطافل اغلاف تارگوز ناتواب باباززنان لا سون بسون دین سازرد نچیس نیمون لچیو دو زوگا کاور سون سیود شقاوت کاور یود پنا یاری اسپرو دیان تنسمینو یوممینو زره دیو زوگا پیغمبر لچی باز مسخره باز چیز از دینیز یهود کنیز وقالو قلوبنا نچسنین پو غلفون کاور یان تم سیود یولا سون سیود یعنی سپرو دیان می اومد هدایت نورگو می اومد خدا از کسل مولد دی مسخره بدل خدا جواب نهان بل لعنهم الله بل کنتن خدای رحمت تقریم سونشیک خدا از کنگه لعن تقریم بیر رحمت ندور بید تمام خیر گامان کن چت تقریم بید دوم کنتی دی کفر و گبریال پیر سببی که ها چون لمن بی کفرهم فقلیلا ما یؤمنون پس گاه قلیل چیز که کنتز ایمان کن کنیود قلیلا ما چی که قلیل ما احکام چی که کنیز ایمان کنیود
خوب خیلی خوب. اللهم صل على محمد و آل محمد و عجل فرجهم.